سلام دوستان عزیز، انصاف علی هدایت هستم و با برنامه 17 از مهندسی جهل در خدمتتون هستم. دوستان عزیز، هرچه که این برنامه پیش میره و من دارم این کتاب ها رو میخونم، بیشتر متوجه میشم که عمق این مهندسی جهل چقدر بوده و گوشه های مختلفی که در اون زمینه ها هم مهندسی جهل شده ایم برام آشکارتر میشه. حالا با اجازهتون دوستان، من میخوام کوتاه باشه. از این به بعد تلاش میکنم که برنامه رو به دو بخش تقسیم بکنم. یه بخش کتاب رو طولانی میخونم، میدونم بعضی آدم خیلی خوشبختن که میتونن خیلی کوتاه صحبت بکنن و یا خیلی کوتاه برنامه رو اجرا بکنن، جدا خوشبختن. و بعضی ها مثل من که کوتاه نمیکنن از این خوشبختی محروم هستند. من متاسفانه نمیتونم خیلی کوتاه صحبت بکنم. در نتیجه تصمیم گرفتم در 3 4 5 دقیقه آخر برنامه کل کتاب رو یه بار فقط دوباره ترجمه بکنم، یعنی خلاصه بگم، برای اینکه اگه دوستان خواستن ببرن این قسمت رو پخش بکنن راحت باشه که بتونن با این کتاب ها آشنا بشن. بسم الله الرحمن الرحیم. بریم سر کتاب ها. دیروز این قضا و قدر رو خوندیم، کتاب قضا و قدر رو. امروز رساله قانون‌نما رو قبلا خوندیم. اجازه بریم رساله توحید و سر متعلق رو باز بکنیم، ببینیم چی هست. اوکی. این کتاب رساله توحید و سر متعلق و مناقب منصور رحمه الله. این منصور احتمالا منصور حلاج باشه، نمیدونم. این کتاب رو باز هم مثل کتاب های دیگه دوستان برای اولین بار باز میکنم، یعنی مثلا دیروز و پریروز و یه ماه دیگه و امروز 1 دقیقه دیگه اینو باز نکردم. برای اولین بار باز میکنم، با خطش آشنا بشیم، با چیزش آشنا بشیم. واقعا زندگی یه جوریه که سخته. به هر حال من خودم شخصا برام سخته که وقت زیادی رو برای مطالعه بذارم. برای همین آدم در زمینه کاری هم بعضا مشغول میشه و این زمینه کاری اجازه نمیده که آدم مطالعه بکنه. به هر حال ببینیم این کتاب چی هست. این کتاب در بالا گفته که رساله توحید و سر متعلق 216 صفحه. در رابطه با تاریخ چیزی ننوشته. ببینیم که چیه. اینجا میگه که سطر در هر صفحه احتمالاً 12 سطر. عدد اوراق 105 صفحه ورق هست. ورق، اوراق جمع ورق. ورق هم یک کاغذی که 2 رو داره. حالا ببینیم که دوباره این کتاب اسکدارده واقع والده عتیق جامع شریفine امیر خاجن'in vakf vaz eylediği kitaplardandır. باز هم این کتاب از مجموعه کتاب‌هایی که این مرحوم امیر خواجه اسکنداری به کتابخونه واقع در والده عتیق جامعه شریفه تقدیم کرده، وقف کرده. یکی از اون هاست. این شماره 275 نمیدونم برای چیه. ابعاده، یعنی کتاب، اندازه های کتاب 202 در 140 احتمالا میلیمتره، یعنی 20 سانتی متر و 2 میلیمتر در 14 سانتی متر. یا حالا اینجا نمیدونم این 170 در 110 چی هست، اینها رو متوجه نشدم. اینا رو با هم جمع کرده 270 شده. 275 نه، این 270 احتمالاً کتاب باز شماره کتاب هست. باز هم مهر واقف رو میبینیم که تلاش کردیم دیروز هم بخونیم. من دوباره اینجا تلاش میکنم این رو بخونم. جالبه که کتاب هایی که به خط این آدم خریده خیلی جالب هست. وقف هذا الكتاب السید وقف هذا الكتاب السید
عبدالقادر الشهیر به امیر خواجه الاسکندری به جامع والده سلطان العتیق فی اسکدار سانت الله. اینجا یه چیزی داره سانت الله تعالی فلان. اینجا رو نتونستم بخونم، ولی خب به هر حال ببینیم که چی میشه. این کتاب واقف اومده در تعدادی از صفحه های کتاب هایی که چیز کرده وقف کرده، مهرشو زده. کار خوبی هم کرده به نظر من. کسی که یک کاری رو داره وقف میکنه بهتره که این رو بزنه، تا این مهرش رو بزنه یا علامتی بذاره که هر کسی میخونه به هر حال متوجه بشه که من چه کسی بر من منت گذاشته، چه کسی این اثر رو یا خلق کرده یا وقف کرده یا نوشته، پول داده خریده گذاشته اینجا که من استفاده بکنم و نه تنها سطح سواد من بره بالا، نه تنها از نظر فرهنگی و تمدنی برم بالا، بلکه آگاهی من نسبت به گذشته و به تاریخ و به پدران خودم، به تمدن خودم بیشتر بشه. کتاب میگه بسم الله الرحمن الرحیم. اول اوکی، این کتاب از همون سطر اول بعد از بسم الله شروع میشه با زبان ترکی. خب پس این کتاب به ترکی هستش. گفتم این کتاب، این آدم احتمال میدم این پزشک بوده، اومده کتاب رو سفارش داده و وقتی سفارش داده احتمال میدم از نویسندگان خواسته که کتاب رو به ترکی خالص بنویسن و علامت گذاری بکنن، صداها رو، صداهای کوتاه رو، صداهای بلند رو، که وقتی یه آدمی مثل من که ترکی بلد نیست در آینده اومد خواست کتاب رو بخونه درست متوجه بشه که این حرف با چه صدایی در این کلمه خونده میشه. خب برای همین او ای رو گذاشته، ولی از و خبر نیست و صدای دیگر که او ببخشید و و اینها در اینجا خبری ازشون نیست. اول آنی ایده لم که حق در اول حی باقی و واحد مطلقه در. اولا آیتی ایدلم کم، احتمالا این تشدید گذاشته روش. بذارید ببینیم میتونیم اینو از دلش یه تشدید بیاریم بیرون. نمیدونم این حالا اینجا دارم نشون میدم دوستانی که از طریق یوتیوب نگاه بکنم ویدیو رو، احتمالا این تشدید باشه یا نمیدونم چی هست. در هر حال شاید برای زیبایی گذاشته. اولا آنی ایدلم که، این ایدلم که نمیدونم یعنی چی، احتمالا اقرار بکنیم مثل دیالم که حق در اول حی باقی واحد مطلق در، او حی باقی، او دیری، او زنده ای که باقی هست برای همیشه، اون حقه و واحد مطلق در و تنهاست و مطلقه. اول اول کم عالمه یوغی کن وار ایلده، اون اولی که وقتی عالم نبود اون عالم رو به وجود آورد. قدرتینی عالمده اظهار ایلدی، با خلق این عالم قدرتش رو برای جهان اظهار کرد، ظهور داد. هم اظهار کرد اینجا میشه گفت، ولی اینجا نیست. با خلق کردن اینها رو به ظهور آورد. اینها رو مثلا فکر کنید کره زمین رو آفرید، کره زمین ظهور پیدا کرد، از نیستی به هستی
تبدیل شد. جانه اول وردی، جانه اول وردی. ببینید دی و که رو نگاه بکنید در اینجا دوستان، د و یا تقریبا شبیه هم هستند. حالا ما باید با این مثلا این دوباره اینجا این حالت تشدید، احتمالا این ساکنه. حالا من دارم متوجه میشم که این علامتی که اینجا مثلا عالم اینجا گذاشته، این علامت ساکن هست. اول وردیی kemal kudretine hem kökler içre gedri hükmeten kudretinden zahir oldu. Cümle iş hikmetle buldu. Alem perveriş mülk anundur. Mülk anundur. Kul onundur. Can onun her mahlukiden görünen این چیه؟ جلیش یا جنیش onun. حالا این کتاب اوایلش ممکنه که یه ذره آدم زحمت بکشه برای خوندن و آشنا شدن با خط و جمله بندی. خب بعضی از کلمات هم به خاطر تاریخی بودن، مثلا ببینید یوخیکن، این الان ما یوخ میگیم ولی اون زمان میگفتن یوغیکن، یوغیکن واریلدی. بعضی از اون کلمه بالایی رو هنوز اول آیتی ایدلیم کم. باز من همین ایده رو که ایدلیم این رو فکر میکنم به معنی ادلیم، یعنی الان در ترکیه استانبولی هم میگن ادلیم، یعنی انجام بدیم. اول آیتی ادلیم که حق دور. حالا تا ما یک مقدار از این بخونیم. ظاهر اولدور همونه. اول در سری قبل عرض کردم که اول به معنی او هست. اولدور باطن اولدور بیگمان ذاتی ile memlu olmuştu. جهان هم جهانی، بیگمان که ظاهر اون هست، باطن اون هست، گمان کمان ذاتی ایله. این احتمالاً همان ذاتی ایله مملو یا کما، این چون اینجا نون داره، اینجا آ رو با صدای بلند آورده، این خیلی خوبه. این کمان باشه. علموش یعنی همه جا رو پر کرده. مملو علموش یعنی پر شده، همه جا رو پر کرده. علموش دو جهان هم جهان فخری، هم جهان فخری و olmuştu جهان مملو olmuştu هم جهان فخری محمد، جهان فخری محمد مصطفی. اینجا نون رو ببینید چه شکلی انگار که یه ه اضافه کرده ولی ه نیست. هم جهان فخری محمد مصطفی مطهری ذاتی الله هم آنن کان وفا آنیله تعمیر oldu. همین که کان وفا، معدن وفا، همین که جهان به فخر محمد مصطفی پاک مطهری ذاتی، با ذات اون وجود پاکش، الله هم کان وفا، اللهم
کان وفا یعنی معدن وفا، آنیله با اون پیغمبر تعمیر اولدو، آباد شد. تعمیر به معنی آباد دوستان، نه به معنی چیز. البته در فارسی به معنی چیز خونده میشه، به معنی یه چیزی که شکسته اون رو درستش بکنید با اون میشه، ولی از عمران هست به معنی آباد شدن. بو جهان آنیل اظهار اولدو، و این جهان به خاطر محمد به وجود اومد. هر نهان مصطفی دور، ایکی جهان سروری. هر چیزی که نهانه خود مصطفی است. مصطفی دو معنی داره، یکی به خاطر خود معنی مصطفی به معنی انتخاب هست، و یکی دیگه هم به معنی حضرت محمد، اسم حضرت محمده. میگه که اولده هر نهان مصطفی دور، هر چیزی که در جهان مخفی هستش خود مصطفی هست. ایکی جهان سروری گیله پون گیلیو گپله پو بدر شرع. حالا اینجا رو دیگه نتونستم بخونم. این گپله پو بدر شرع نوری حریری مصطفی و مصطفی صدر الامین اول وفاکانی شفیع المدنی مذنبین روحیه یوزنین. اینجا ببینید پ گذاشته دوباره، احتمال میدم این پ که اینجا هست و در اینجا هست، احتمال میدم این قبله قبله yönüdür. اوکی، قبله yönüdür. iki جهان سروری قبله yönüdür. اینجا رو من قبله میخونم، جهت قبله هست. شرع نوری حریری مصطفی و مجتبی صدر الامین اول وفاکانی شفیع المذنبین، مذنبین گناهکاران، روحیه yüzünün، اینجا این پ چی خونده میشه نمیدونم، yüzpen salavatiyle سلام هم دوری اصحاب و علیه تمام. حالا اینجا این دوباره اینجا چند کلمه رو نتونستم بخونم دوستان. کتاب پس اینجا متوجه، بذارید ببینیم یه جایی میرسه که از این چیزها که بیاد بیرون، سلام و صلوات اگه بیاد بیرون، که البته کار مهمیه، من باش مشکل ندارم. بذارید ببینیم که آیا میگه که این کتاب در مورد چی هست. گلمه kim yok aleminde evvel sahi varlığın bazı iyiliği ben hakka kalbüyle eğri agab izle irenleri hakka bil. نتونستم، اجازه بدید ببینیم که یه چیزی در باب یه کلمه‌ای ببینم که در باب چیز tut kulağın talip eşk ahvaline idhal eyle özün eşk ile yöneldi. Can kulağın tut sözün اسرارینه. احتمالا در رابطه با عرفان هستش، برای اینکه داره میگه، حالا صحبت میگه که با گوش جان به اسرار سخن، sözün esrarine yenile sen kim sözündür esrarine sözünde esrarine dinle imdi aşıklarım birini fahm eyle sen haline tedbirini şul şehri Bağdad'de var idi. حالا
این یه نمیدونم حالا این در شهر بغداد چی بوده، حالا اینجا یه اشاره هایی به اون کرد که آیا این آدم در اونجا بوده، چون که میخواد در مورد شرح حال یکی صحبت احتمالاً حالا بذار ببینیم واردی birer her ulumiden de dağıtmıştı. Her ulumiden ulumi de dağıtmıştı یعنی چشیده بود، از هر علوم یه مقداری چشیده بود. معتبر اون 2 علم عالم olmuş idi. برای 12 علم عالم شد، در 12 علم عالم شده بود، علم معتبر. هم علمinin عملا قلمش idi. هم در اون علمهایی که آموخته بود را اون رو با عملا قلمش idi. یعنی به عمل در آورده بود، اونها رو عملا کار کرده بود. dinlemiş idi هم میتونه باشه شنیده بود، همین که راحت شده بود. آنون آدینه منصور بین العلماء العلمیه بین العلماء العلمیه معمور مستحق olmuş idi. اسمش منصوره. حالا احتمال میدم در مورد منصور حلاج داره صحبت میکنه که در بین علماء عملیل علماء العلمیل معمور، به خاطر اون علمش معمور یعنی آباد شده بود، یعنی شناخته شده بود. مستحق olmuş یعنی دارای حق شده بود. اول مری حق oguşmuştu eşk kitabında سبق علم لدن حاصل olmuştu. حالا در چیز شیعه، در تفکر شیعه علم بر 2 نوعه، علم اکتسابی و علم لدنی. علمی که میریم درس میخونیم یاد میگیریم و علمی که با خلق شدنمون به دنیا اومدنمون همراه ما میاد. این رو لدن میگن، یعنی از پیش خودش، لدنی یعنی حاصل نکرده، نرفته مدرسه، اینو آورده. معتقدن که پیغمبرها و امامها یه چنین و بعضی از بزرگان یه چنین موهبتی رو از خدا میگیرن که با یه علومی در ذات اونها هست، با اون زاده میشن و وقتی زاده شدن اون یواش یواش خودشو بروز میره. آنا ایرشمیشتی یعنی به اون علوم لدنی رسیده بود. ایرشمیشتی حقدن جانینه ندا ینتوق چون یا ینتوق حالا جا خاله رد چی هست، یعنی بعضی کلمه ها رو راستشو بخواید هنوز به این کتاب عادت نکردم. این باید آدم یه چند صفحه رو بخونه عادت بکنه. میخواستم ببینم حالا این چی هست در مورد عرفان. به هر حال این رو در اینجا یه مقداری باهاش آشنا شدیم. دوباره اینجا من اسم منصور رو دیدم، بذارید ببینیم که در موردش چی میگه. نگاه کنید مثلا این کلمه بالکل برام خیلی سخته. benlekinden ölmeyen bülmez beni. یه شعر احتمال میدم. beni süvatleri بذارید ببین از یه جایش حق dedi varlığım ve yaramidi varlığım ve yaramidi yana فخرم ölüm bendeki her dem sana yeni sürleri sevenleri yen oldururum anda münkere dağı bildir. اوه خیلی سخت شد اینجا. با این خط من آشنا نسبت به کتاب قبلی این آدم این کتاب رو سخت‌تر میخونم و فکر میکنم که باید یه مقدار وقت آدم بذاره.
این کتاب رو بخونه تا بتونه با نوع چسبیدن. ببینید مثلا این کلمه که اینجا هست، اگه بزرگش بکنم این رو بهتر متوجه میشیم منظورم چی هست. ببینید این ب یک که هست با 3 تا نقطه، ل هست، که هست، این نون دال نو هستش. حالا ما اینو چی بخونیم که این علمیان بولمز بنی بنلکیندن علمیان، یعنی کسی که از خودیت خودشو از دست نده. بولمز بنی منو نمیتونه پیدا کنه. بن سومزم. حالا اینجا دوباره بنلیکده گالنی. بن سومزم یعنی دوست ندارم. سومزم بنلیکده گالنی. حالا اینو متوجه شدیم، یعنی یه ذره سختی کشیدیم ولی اینو خوندیم. بنلیکده گالنی، کسی که در وادی منیت بمونه، یعنی مغرور، آدم‌های مغرور رو دوست ندارم. نفسون حقیقین büldükse mensur teh seviler isek indemde. حالا indemde اند عربی با ترکی چیز کرده، مخلوط کرده فکر میکنم. indemde gıl ubuviyetiyle مناجاتین قبول ادم. بنده هر حاجاتینی عبودیت لسانıyla dür. Mütesavvir bir sözüm varında. حالا ببینید دوستان، واقعیت اینه که میشه خوند و باید یه ذره زحمت کشید دیگه. برای هر کاری میشه خوند. این یه کتاب هستش که حالا بذارید ببینیم. من میخواستم ببینم که در چه تاریخی نوشته شده، یه اسمی یه چیزی ازش به چشم بخوره و بتونیم در بیاریم که این در چه تاریخ. احتمالاً بازم این از اون کتاب هایی که در عهد سلطان مراد نوشته شده باشه. بنابر کتاب های قبلی این آدم واقف و این خط، تقریبا این خط هم خطای قبلی اون 2-3 تا کتاب هست. من حالا تقریبا با اینکه کتاب ها رو کنار هم نذاشتم که ببینم مقایسه بکنم به حروف رو، اما به نظرم سبکی که به کار برده همونه، یعنی از صداها یه کوتاه و بلند استفاده کرده. البته حتما در یه جایی این رو خواهد گفت. هیچ انالحق gelmedi برولیدن böyle söz söylenmedi. Cem olup halk ra'yi tedbir kıldılar. Cu menhur ile منصور احتمالاً هستش. حالا منهور دارم من اینجا میخونم مثل ه نوشته شده. Bu Mansur ile halifeye geldiler. Ve yediklerim i halife hali görür. İşi Mansur söyledi ki gali gör. قال به معنی دعوا هستش در ترکی. قالی هم احتمالاً قالی. البته اینجا قالی میتونه 2 معنی داشته باشه. یکی همین بحثی بوده که بین منصور و بقیه افتاده، این یه دعوای مثلا فکری بوده، هر چی بوده اونو ممکنه باشه. قال از این کلمه هست، یعنی گفتگو. احتمالاً از کلمه قاله هستش که عربی باز به معنی گفتن هست. دوباره بحث و مشاجره میتونه باشه، از اونجا بیاد. قال به معنی در زبان ترکی به معنی ماندن هست.
بوجه قال بیزده، یعنی این شب رو در خونه ما بمون مثلا. Öyle enel hak çağır hak benem dir. حالا منصور میگه که کی deli olmuş، ki منصور gali göz ki deli olmuş enel hak çağırır، hak benemdir. میگه که دیوونه شده و میگه انل حق çağırır، میگه که منم حق benemdir، میگه که من حقم. نعره bağırır، نعره vurur bağırır، نعره میزنه و فریاد میکشه کی عجب مجنون olupdur ol kişi layık oldu anın hakkın ateşi sormadık anın halini ندرکن انل حق. ببینید در مورد منصور داره صحبت میکنه. خب در مورد احوالات خدا بیامرز که خدا روحشو برای ما شفاعت قرار بده، دعاهای خیرش برای ما باشه، در مورد منصور حلاج داره صحبت میکنه. پس این کتاب در مورد احوالات منصور حلاج هستش. حالا ایشونو گرفتن بردن پیش خلیفه، اونجا دارن بحث میکنن، میگن آقا این متهمش میکنن که این میگه من حقم، یعنی حقم منظورش خداست، من خدا هستم. من به نظرم حق با منصوره. حالا بذارید ببینیم اینجا که کیم ایده سن bu arada در این میان severim من ختم edesen سوره ختم edesen یک قرآن داره میخونن 7 منصوری خلیفه میشه خوند. آقا میشه خوند این کتاب. فضل بذارید ببینیم حالا در مورد صفحاتش گفته 216 صفحه است. من میخواستم یه تاریخی یه چیزی ازش در بیارم، اونتا خیلی دور شدیم ازش دیگه. رفت تو احوالات منصور حلاج و حقیقتم durur این ettiğim izhar bilin olmuşam ben müstehak ar şeriat ki suretim di buzladı hakikatim ma'mur olup düzeldi nakl kıldım viraneden ma'mura iki için برای اینکه آنی için sahip oldum bu tura taliplere feth eyledim ba'de ben اسلمغه. این مثلا یک کلمه باید اصیل باشه، حالا اسلمغه نقل ایلدم، احتمالاً اسلمغ اونجا که مولانا میگه که هر کسی بازجوید اصل خیش وصل خیش اصل خیش، احتمالاً همینه. اسلمغه اسلمغ هم میتونه باشه. نقل ایلدم اسلمغ به معنی آویزان شدن از یه چیزی. هنوز با اینکه به صفحه 17 یعنی 34 اینا رسیدیم، ولی نشانی از اینکه خب با این سرعتی که من دارم این صفحه رو ورق میزنم، خب بذارید ببینید اینجا از امین چیزی سخن گفت. این امین چی هست؟ هم اخراج ederler آردن آنی اسراف ettikçün ol خانماه خزینه دار ölen keder امین ölen
کرمز هیچ جهان غمین. نبیده bu esrar hatmi olmuş idi. Hem yine onları da kem olmuş idi. Her ulumun mebdei idi. Her ulumun mebdeiydi. Resul zahir ve batin ana olmuş idi. Nuzul ابد خب احتمالا حلاج داره در اینجایی که خوندیم، احتمالا حلاج داره در مورد اینکه علوم به حضرت محمد صلوات الله علیه نازل شده به قلبش، در مورد اون صحبت میکنه و میگه که انسان ها همچون از یک ریشه اند و خدا به اونها در اول آموزش داده و از این حرفا دیگه که در عرفان هست. شیخ جنید هم اینجا در موردش صحبت میکنه. کتاب، ببینید من عرض کردم نمیخوام کتاب رو بخونم، که میخوام بگم که این کتاب در مورد عرفان هست. تلاش میکردم که اسم نویسنده رو پیدا بکنم، اسم یه تاریخ پیدا بکنیم که ببینیم چی هست. قلم تا این صفحه ها عین همه، فقط بدونیم که در مورد عرفان و احوالات خود منصور حلاج و یارانش یا دیگران و همچنین پیغمبران، مسائل بسیار زیادی که در عرفان مطرح هست. ببینید نمیخواد فقط احوالاتشو بگه، میخواد عرفان رو آموزش بده. عقایدی که در عرفان مطرحه، در عالم عرفان، قبلا عرض کردم عرفان یک تجربه هست. برعکس این که میگن این علم تجربی نیست، به نظر من تجربی هست. من قبلا علم و زندگی رو به 3 بخش ترس کردم و گفتم به خاطر اینکه ما از این علم جدا شدیم عقب موندیم از دنیای غرب. چرا اینجوری شده؟ برای اینکه ما شکست خوردیم، اشغال شد سرزمینمون، بعد مغزمون از ترسمون به اشغال دادیم و بعد اونها گفتن آقا سیستم آموزشی باید اینجوری باشه و ما بر اساس سیستم اونها یه سیستم آموزشی گذاشتن برای ما که از ابتدایی شروع میشه تا دانشگاه و دانشگاه خودشم، و چیزی حاصل این مملکت و این ملت در 100 سال گذشته نشده. در حالی که قبلا سیستم آموزشی ما استاد شاگردی بوده، یعنی یه عده‌ای میرفتن تو مکتب خونه یا حوزه یا مدرسه، مکتب میگفتن دیگه، حالا یه ملایی بود یه حوزه علمیه‌ای بود، میرفتن اونجا درس میخوندن، یه استادی میومد به اونا درس میداد. اینجا بحث‌ها بیشتر ذهنی بود و باید اون طلبه، اون کسی که رفته بود پیش استاد، به نقد این کتاب میپرداخت، باید به زیر سوال میبرد نویسنده رو و استادی که درس میداد رو، چون استاد وقتی درس میداد نظرات خودش هم میگفت، نظرات دیگران رو هم میگفت، تلاش میکرد یه فکری درباره اون چیزی که داره توضیح میده ایجاد بکنه. حالا دانشجو یا اون طلبه هم میومد پرسش و پاسخ میکرد. نقد رو در این، خود من تو این حوزه علمیه چون درس خوندم میدونم که به این شکلی هنوز هست تو حوزه علمیه. متاسفانه به خاطر چرا حوزه علمیه باعث ترقی جامعه نمیشه؟ به خاطر اینکه در کتاب‌های 800 سال قبل جامد شدن موندن، 500 سال قبل جامد شدن موندن، یعنی نتونستن از قید استادهای بزرگ خارج بشن، از زیر سایه اونها خارج بشن، بتونن فکر جدیدی رو ارائه بدن، فتوای جدیدی رو ارائه بدن. یکی این بود که یه عده‌ای پا میشدن میرفتن برای یاد گرفتن یه کاری، یه شغلی، به جای اینکه برن تو مدرسه نمیدونم 5 سال ابتدایی بخونن، بعد راهنمایی بخونن، بعد برن دبیرستان، نمیدونم هنرستان صنعتی یا یه کاری رو یاد بگیرن، بعد برن بیرون. تازه اینا وقتی 30-40 سالشون بشه یه دکترا بگیرن مثلا برن، حالا کار بهشون نمیدن چون همش تئوریه،
چیکار کردن در قدیم؟ بچه رو از همون اوان اولیه میذاشتن پیش استادکار و این استادکار کار رو به تدریج به این یاد میداد. هم درآمد داشت همین بچه، یعنی از همون سنی، حالا 12 سالگی 15 سالگی، ماها که مثلا قالی بافی رفتیم مثلا از 7 8 سالگی رفتیم قالی بافی، بعضی ها زودتر حتی، مثلا این 1 2 سال اونجا کار میکرد، استا میشد برای خودش. اول استا شاگرد میشد، بعد استا میشد، بعد از پیش استاش جدا میشد. مثلا یه استای دیگه میگفت آقا تو بلدی دیگه، حالا پاشو بیا تو کارخونه من، کارگاه من بیا کار کن. میرفت اونجا کار میکرد، یه چیزی مگه یاد نگرفته بود اونجا یاد میگرفت، یواش یواش خودش مثلا در زمینه‌های مختلف مسلط میشد. این هم یک روش آموزشی بود که ما از دست دادیم. و بعد روش دیگری هم بود که تو عرفان مثلا یکی که علاقمند بود به نظریات یک آدمی یا یک فرقه نهله فکری و دینی، میره پیش استاد اون، حالا اونجا یه ساختمونی بوده، یه جایی بود دیگه، میره پیش اون میگه آقا من میخوام شاگرد شما باشم، میخوام این یاد بگیرم، میخوام ارادت عرض میکرد و اون آدم این رو یواش یواش با توجه به پتانسیل خود این آدم، اون استاد این آدم رو آموزش میداد، یواش یواش اون رو مرحله به مرحله پیش میبرد. این تجربه اون شخصی که طلبه بود، اون و درک استاد از وضعیت اون بود، به این ارتباط داشت، یواش یواش ارتقا میداد. حالا ممکن بود این آدمی که اومده یاد بگیره سرعت بیشتری داشته باشه یا کمتری داشته باشه، بر اساس اون تغییر میکرد. این هم یک علم، یک نوع تجربه فردیه. مثلا من تازه مثلا دیروز متوجه شدم که سیستم آموزشی در کانادا، سیستم آموزشی ما رو با یه مقدار تغییر آورده بالا. گفته آقا تو مدرسه شما حال ابتدایی فکر کنم تا 5 اینا مثلا اینجا امتحان نمیگیرن. هنوز نوه های من کلاس دوم هستن، نمیدونم که امتحان کی میگیرن، ولی خب امتحان نمیگیرن. اینها رو با خیلی چیزا آشنا میکنن و یواشوش 5 میشه. بعد 5 اینها میرن مثلا های اسکول، نمیدونم کجا میرن، حالا این مرحله وسط یه چیزی هست نیست نمیدونم، میرن های اسکول. های اسکول که میرن یعنی دبیرستان که میرن، حالا در ایران دبیرستان میگه، من اینجا نمیدونم چه شکلیه، فکر کنم از کلاس 9 به بالا میشه های اسکول، فکر میکنم، مطمئن نیستم. ولی کاری که اینجا میکنن از بچه ها میپرسن، من این چیز رو خودم روی بچه های خودم دیدم که میپرسن که میخوای چی کاره بشی، چی کار میخوای بکنی در آینده. مثلا یکی میگه آقا من میخوام برم دانشگاه درس بخونم، پروفسور بشم، تحقیق بکنم اینا. خب این یه مسیری رو میره که مجزاست. یکی میگه مثلا من دیروز دیدم با یه خانم جوانی آشنا شدم، گفتم چی کار میکنی؟ گفتش که من کالج میرم. گفتم من چند سالته؟ گفت 19 سالم. گفتم کالج چند سال کالج هستی؟ گفت دارم تموم میکنم، یه ترم دیگه مونده. گفتم چی میخونی تو کالج؟ گفتش که این آرایشگری، استاتیکس، این آرایشگری صورت خانم ها، در آقایون، سر و مو و دست و ناخن و اینجور چیزا، ماساژ و اینجور چیزا برای بدن. گفتم که یعنی با این کار میکنی؟ دیده گفتش آره وقتی که این ترمم هم تموم بشه من میتونم یه جایی رو اجاره بکنم، مشتری خودمون داشته باشم، پول در بیارم، پول خوبی هم در بیارم. ببینید این یعنی که این اومده اون شاگرد استادی رو تو مدرسه گذاشته به این شکل، یه اون استادکاری رو آورده اونجا به عنوان معلم. این معلم میاد این شاگردی که علاقه داره به استاتیکس، یعنی این زیبایی، کارهایی که در رابطه با آرایش و پیرایش و ماساژ و اینجور چیزاست، این رو به این شاگردها یاد میده. حالا اینها مثلا شاگردها باید یه نفر رو بیارن
هر کسی رو که پیدا بکنن، مثلا موهاشو آرایش بکنن، نمیدونم ماساژش بدن، ناخوناشو درست بکنن، ناخونای همدیگه رو درست بکنن، از این حرفا، ابروی همدیگه رو درست بکنن، موی صورت رو بکنن و از این حرفا. نمیدونم اینا چی کار میکنن. ببینید کار رو یاد میده. وقتی که این از دبیرستان میاد بیرون، یعنی 18 ساله، 19 ساله، 20 ساله، میره تو بازار کار، میره کارشو جدا، یعنی کارشو جدا میکنه. یا مکانیکی، وقتی میره این دبیرستان مکانیکی میکنه، 4 سال بعد یا 3 سال بعد، هر چقدر از دبیرستان میاد با اون یه مکانیک میاد بیرون. یا بعضی از اینها میرن مثلا کمک خلبانی، میره این دیگه نمیره کالج معمولی، میره مثلا کالج خلبانی یا تعمیرات هواپیما، هر چیزی که هست میره اونجا درس میخونه. فرق ما چی هست؟ ما همه بچه ها رو جمع میکنیم، آقا شما بیاید برید دبیرستان. حالا یه تعدادی میرن دبیرستان های فنی حرفه‌ای بود یه زمانی، من نمیدونم نتیجه اون فنی حرفه‌ای ها چیه. فکر کنم یه بار من دبیرستان پلیتکنیک تبریز که روبروی باغ گلستان بود رفتم، تورلارینیانه، یعنی بگم که ضلع شمالی باغ گلستان. فکر کنم یه بار رفتم دیدم ماشین های تراشکاری رو، ولی نمیدونم مثلا چه تعداد، یعنی بچه ها وقتی میرن دبیرستان، میرن ابتدایی، چه تعداد به اینها یاد میدن که یا به این بچه ها چجوری یاد میدن که آقا مثلا چه رشته هایی هست شما میتونید بخونید. ما گفتیم که آقا هنر هست، ریاضی، نمیدونم علوم انسانیه و از این حرفا، یعنی 4-5 تا رشته رو اونجا میذارن. حالا آدم هم نمیدونه که چیه و اصلا هممون رو هم، همه ما رو هم ایدئالیست به بار آوردن، من میخوام حتما مهندس و دکتر بشم و بعد هیچی نمیشیم. مشکل در اینجاست، یه ایدئالیستی عجیبی، در حالی که آقا زندگی به کار وابسته است، به توانایی من و این کار وابسته است و به نوعی خاصی از تجربه وابسته است، ولی اینها رو به ما نمیگن. حالا به هر حال از این بگذاریم. من خواستم بگم که این کتاب در مورد عرفان هست به زبان ترکی، در مورد تمامی اون مسائلی که در عرفان وجود داره، از نظر اعتقادی و عملی، از نظر فکری و باورها، در مورد اینها صحبت میکنه، براشون مثال میاره و از طریق اون مثال قat olup çünkü onun yüzü قat olup. نگاه کنیم مثلا حالا خیلی جالبه این قات رو دیدم من، برام جالب در اومد. ببینید ما مثلا الان در ترکیه از قات خیلی زیاد استفاده نمی کنیم. Mahluk ile meydanın yüzü قat olup، قات یعنی چین و چروک، حالت چین و چروک، ولی قات یعنی لایه لایه. مثلا وقتی لحاف رو حالا نمیدونم میپیچن چی کار میکنن، به فارسی نمیدونم چی کارش میکنن، مثلا صبح بیدار شدی این پتوی لحاف یا پتوی که روتون بود میخواید اینو جمعش بکنید و بذارید یه جایی، مثلا این رو چی کارش میکنن؟ میپیچن. تو فارسی اینو میپیچن فکر میکنم، ولی تو ترکی این قات میکنن، قاتlamak میکنن، یعنی اینو حالا چجوری اینو توضیح بدم؟ باید پاشم اینجا یه پتو هست اینو مثلا قاتش بکنم تا نشونت بدم. حالا این قات olup çünkü بغلدیler باغلاdılar. حالا اینجا میگه بغلدیler. ببینید اینها رو باید به تدریج یاد بگیریم دیگه. بغلدیler صاف eylediler، اونها رو بستند و قات olup اونها لایه لایه شده بودن. حالا چون که بغلدیler، چون که اونو بستند، صاف eylediler، صافش کردند،
دورلری رولاف کذاف. حالا اینا چیان؟ اینا ممکنه که سلب چون این مثلا اینا لغات کذاف مثلا چی هست نمیدونم چی، احتمال میدم که یک نوع ماده شیمیایی باشه. سلب چون hüküm etti. Alemler ol anrayı ağacın hazır kıldılar. Hemen cem olu ben, hemen cem olu ben geldiler zendana. Çün line vari çün in ine vardı gamunun olcana. میشه بازم عرض میکنم قابل خوندن هست، یه ذره باید زحمت آدم بکشه، وقت بذاره یه چند صفحه رو که خوب بخونه از اول و مثل من از هر کجا تلاش نکنه یه سطر بخونه که بفهمه، کتاب رو کاملا میشه فهمید. کاش میشد مثلا آدم وقت داشت می نشست این کتاب رو از اول تا به آخر با دوستانش میخوند، شرح میداد، برای همدیگه شرح میدادن، به همدیگه کمک میکردن که این کلمات رو بفهمن. از اینجا قلم عوض میشه، از اینجا قلم عوض شد، اینجا قلم یه مقدار فرق کرد، ولی از اینجا کاملا فرق کرد. پس امدی صورت حق diline döndürmen gerek. Pes imdi sureti hakkı diline döndür. Mesela اینجا ببینید دلکینه نمیشه، این دلینه döndürmek gerek. Zira edep dilini gurgu sever. Gurguyu حالا اینجا دیگه پرهیزکارن، اینجا بازم پرهیزکارن sever پرهیزکارlığın dilini sabr sever. Sabr dilini od sever. او داره توضیح میده که حالا چه چیزی رو ادب dilini گرگ sever. پس اینجا رو بخونیم. پس امدی صورت حق diline dönder. حالا که حالا امدی ما الان در زبان ترکی آذربایجان میگیم امدی صورت حقی diline döndür. حالا او صورت حق رو به زبان بیار. یعنی diline döndür یعنی بخشی از زبان خودت بکن، پاره‌ای از زبان خودت بکن. döndürmek gerek یعنی باید حالا اون صورت حق رو، اون صفات حق رو، اون ذات حق رو تلاش بکنید به بخشی از زبانتون بکنید. زبان میشه چی؟ زبان میشه فکرتون. فکر شما رو ما از کجا میفهمیم؟ شما یه فکری دارید، یه برنامه‌ای دارید، وقتی که این رو به زبان میارید میگید. حالا باید اون صفات خدا رو که درک کردید باید اون رو چیکار بکنید؟ از طریق این زبان نشون بدید. یعنی فکر شما باید فکر خدایی باشه تا بتونید، یا اون صورت حق باشه تا بتونید اون رو به زبون بیارید. زیرا ادب dilini گرگو sever. برای اینکه زبان ادب و معرفت رو، ادب اینجا به معنی مؤدب بودن یا حتی به معنی اون باشه که چیز باشه، ولی اینجا نه، اینجا ادب رو همین که پیش یه بزرگتری آدم باید یه آداب و رسومی رو مراعات بکنه اونو میگه. زیرا ادب dilini گرگو sever. گرگو چیزی که ما در آذربایجان الان میگیم گرخو، ترس. یعنی زبان ادب رو ترس دوست داره که زبان ادب باشه، یعنی یه مقدار شما ترس اونجا وجود داره. گرگو dilini زبان ترس رو پرهیزکارlık sever. کارلن sever. زبان
ترس رو، وقتی شما زبان ترس داشته باشید، پرهیزکاری شما رو دوست داره. یعنی ترس باعث به وجود اومدن پرهیزکاری میشه، ادب باعث یک نوع ترس میشه، ترس باعث یک نوع پرهیزکاری میشه. پرهیزکارلığın dilini صبر sever. وقتی که شما به پرهیزکاری رسیدید، پرهیزکاری باعث به وجود اومدن صبر میشه. صبر dilini od sever. وقتی شما صبر میکنید آتش به وجود میاد، چرا که زبان صبر رو آتش دوست داره. od dilini cömertlik sever. جمر الان در ترکی بیشتر به کار میره، در آذربایجان خیلی کمتر، ولی این جوانمرد میشه به فارسی. از جمردلیک، جمرد رفته به فارسی جوانمرد. جمردلیک سور یعنی بخشنده باشه، حاتم طایی بشه. پس اود دلینی اون وقتی که شما به آتش، زبان آتش دوست داره که شما بخشنده باشید. جمرد لیک سور. عرض کردم جمرد رفته به فارسی شده جوانمرد. جمردلین دیلینی، جمردلین دیلینی علم سور. حالا کسی که جوانمرد بخشنده هست، زبون کار جوانمردیش تبدیل میشه به علم بره، زبان علم رو دوست داره. جوانمردی به زبان علم علاقه داره. یعنی اگر بین جوانمردی و زبان علم یه رابطه هستش مستقیم. حالا در استاتستیک، در علم آمار به رابطه مستقیم و غیر مستقیم صحبت میکنن. حالا اینجا هم میگه که بین اینها رابطه مستقیم هست. یعنی هر کدومی که الان اینجا گفتم، ادب به گرخو، گرخو به پرهیزکاری، پرهیزکاری به صبر، صبر به آتش، آتش به جوانمردی، جوانمردی به علم، علم سور. اینها یه رابطه مستقیمه. شما به هر مرحله که برسید نتیجه داره، سنتز داره. اینها تز و آنتی تزن و به سنتز هر کدوم اینها به سنتز میرسه. یعنی مثلا جوانمردی دلینی علم سور، این سنتز جوانمردی هستش و با قبلی مراحل قبلی. تز آنتی تزش بوده جوانمردی، سنتزش چیه؟ نتیجهش چیه؟ علم، علاقه به علم، علم سور. علم دلینی معرفت سور. حالا سنتز علم چی هست؟ معرفت، شناخت، آگاهی سور. معرفت دلینی جان سور. حالا اون به مرحله معرفت کشی رسیدید، یه مراحلی رو طی میکنید، تز و آنتی تز ها رو طی میکنید، میرسید به چی؟ به جان. نتیجه جانه، سنتزش میشه جان. جان چی هست؟ جان روحه. جان این بدن نیست، این تن نیست. بدن دوستان الان در زبان فارسی صحبت میشه، این بدن کلمه ایست ترکی. بود، ما از بدن بود رو هنوز داریم. بود به ران به بود میگیم. در زبان ترکی قدیم به ملت هم بودون میگفتن. بودولار، بودون، بودولار یعنی چیزی که ببینید چقدر زیباست. شما روی چه چیزی وای میستید و راه میرید؟ اون چه چیزیه که شما رو، این پاهای قوی شما که به رانهاتون وصله، اسب و اینا، با این یعنی همون عضله ها دیگه، اینها شما رو راه میبره. و وقتی از ملت صحبت میکنیم، بدون این بدنها هستن که بدنهای مجزا از هم بدون رو تشکیل میدن، ملت رو تشکیل میدن. حالا اون ملت چجوری تشکیل پیدا میکنه دوستان؟
باید در رأسش یک فردی باشه به عنوان رهبر یا به عنوان سلطان یا به عنوان شاه یا به عنوان خلیفه یا به عنوان خان یا به عنوان خاقان در اون بالا وجود داشته باشه، برای اینکه این کله اون بدون بدنهایی که به هم چسبیدن یک لیدر سیاسیه، اونجا با این ملت و اینا فرق داره. حالا معرفت دیلینی جان سور در مرحله‌ای که به معرفت برسید، معرفت منجر میشه به روح و روان و جان دیلینی ایمان سور. حالا وقتی به مرحله روح و روان رسیدید، اونجا باز مراحلی رو، تزها و آنتی تزهایی رو سپری میکنید، منجر میشه به چی؟ به سنتزش چی هست؟ ایمانه. ایمان سور. ایمان دیلینی عقل سور. حالا وقتی به مرحله ایمان رسیدید، خود این ایمان هم یه چالش های داخل خودش داره، تزها و آنتی تزها، منجر میشه به چی؟ عقل. اینجوری نیستش، یعنی در نظر عرفان اینجوری نیست که عقل اول باشه، نه، میگه اول باید شما مراحلی رو طی بکنید تا عقل در شما نمود پیدا بکنه. عقل همینجوری نمیاد، عقل در مراحلی رو داره، بعد از اون عقل در انسان پیدا میشه. عقل دیلینی حق سور. حالا وقتی عقل برسیدید به عقل، این عقل شما داخلش به اون در اون مرحله هی سنتز و آنتی سنتز، آنتیتز میکنه، تز و آنتیتز و اینا، بعد منجر میشه به نتیجه. نتیجه چی هست؟ حقه. حق سور. آنون ایچون. حالا وقتی به حق رسید دیگه شما در خدا یا در اون حق چیکار میکنید؟ حالا حق اینجا یا به مفهوم خدا هم میتونه باشه، واقعا به معنی حق هم میتونه باشه، یعنی حقیقت اشیا، حقیقت هر چیزی رو بخواید درک بکنید که حقایق چی هن. این خودش ممکنه که یعنی خدا باشه، برای اینکه میگه که خدا مملو، جهان مملو و از خداست. یا مثلا میگه اقرب و الیکم من ورید، من از این شاهرگ شما به شما نزدیکترم، یعنی خدا داخل ماست. وقتی شما به حق برسید یعنی که رسیدید اونجا، میگه انا الحق. حالا من آقا خدا هستم، برای که خدا رو حالا میفهمم که خدا داخل منه. خب حالا من اینا رو نمیفهمم، اینا فقط از نظر تئوری کلماتی یاد گرفتم، نمیدونم چیه. آنن چون حق تیپ بشا. آها اینجا دیگه به گل افتادم. حق یقین نه، حق تیشا یشا رد بویروقی. چون حق تیشا حقیقت، ببخشید این حقیقت اینجوری نشه، اونی چون حقیقت یشا بشارت، ریته هم اومده اول سطر، حقیقت بشارت بuyruğu bu on iki سلوک üzere müvekkeldir. حالا میگه برای آنون چون، یعنی به خاطر اون، آنون چون حقیقت بشارت buyruğu، حقیقت مژده، buyruğu امره، buyruğ امر، فرمان. میگه حقیقت بشارت buyruğu، مژده، فرمان مژده هست. وقتی شما به حقیقت رسیدید اون مژده به شما میاد. بو اون ایکی سلوک، اون 12 مرحله‌ای که الان اینجا گفته که من نمیدونم چند تاشو الان خوندیم، üzere müvekküldür ایمان. خب حالا دیگه یه مقدار هم اینو خوندیم. به نظرم که من قرار بر این گذاشته بودم که 10 دقیقه به 11 تموم بکنم، الان 7 دقیقه به 11. اجازه بدید برم صفحات آخر ببینم که یه چیزی در مورد این تاریخ و اینجور چیزای این کتاب پیدا بکنم. خطش خیلی زیباتر شد اینجاها خیلی زیباتر شد. اینجا تغییر یه ذره تغییرتر ولی واضحتر نوشته میشه. هو işaret در مقابلesine bir şey göstermek nitem göstermeye nitem evvel la ilahe illallah dedi, ikinci la ilahe illa huve dedi, üçüncü la ilahe illa ente dedi. Fezail zikrullah
حضرت علی کرم الله وجهه آیت دی یا رسول الله حقیقت. مثلا الان دیگه من متوجه شدم این حقیقت رو اینجوری می نویسه. نگاه کنید در بالا یه نمونه خوندیم، حالا متوجه شدیم که اینه جل و علایه، جل و علایه حقیقت وصلت، حقیقت وصلت و صفات، حقیقت و صلت و صفات و ذات ذاتینه معرفتی چون bana Allah yollarından bir yol göstererek yol Allah Teala'ya giden yolların yegini öyle. Vallahi حالا اینجا دوباره اینجا به گل افتادیم. خیلی کتاب زیباییه با اون ببینید هر کدوم این کتابا رو میخونم واقعا دلم میخواد این کتاب رو بشینم چاپش بکنم بخونم. ای کاش نمیدونم یه امکانی باشه آدم یه جایی یه شغلی در بیاره بده این کتابا لذتش رو ببره. مثلا 1 ماه وقت بذاری این کتاب رو بخونی، اینو تبدیلش بکنی با حروف تایپش بکنی، تبدیلش بکنی به مثلا این کلمات سخت رو که امروزه زبان ترکی فرق داره، مثلا در آذربایجان این رو به داخل پارانتز بنویسی، بذاری این مردم بخونن، آگاه بشن به اینکه در گذشته چه کتاب‌هایی بوده. من در رابطه با بعضی از کتاب خونده بودم، مثلا در مورد عرفان و اینا در جوانی و اینا، نوجوانی و جوانی خونده بودم، ولی ای لعنت به این انقلابی که در ایران این انگلیسی ها و آمریکایی ها به راه انداختن با خمینی و ما رو از اون مسیر زندگی که میخواستیم بکنیم و مطالعاتی که آغاز کرده بودیم دور کردن. انسان ölen انسان، حالا اینجا هم بحث جالبیه. حشر ölse، حالا در مورد قیامت داره صحبت میکنه. ببینید من کتاب رو چون نخوندم از این ور اون ور میخونم کاملا متوجه نمیشم، ولی میخوام کلمه رو بخونم و یه چیزایی هم خوشم میاد، حالا میبندم به این ور اون ور کتاب، ممکنه که اون نباشه که من دارم میگم. حشر ölseler kederler hayvan sıfatı üzere. اگه بعضی انسان ها در روز قیامت که حشر به وجود بیاد کدر حیوان صفات üzere، kelerler احتمالا باشه، kelerler یا کرکتر میگه حتمی هستش، کرکتر حیوان صفات üzere امدی، میگه در روز حشر حتمی هستش، باید داره که بعضی ها به شکل حیوان بیان ظاهر بشن. انسان ölen انسان صورتinde حشر öle، کسی که انسان هاست به شکل انسان حشر میشه. gerek حیوان صفاتinde ölenler حیوان صفاتinde حشر olsun، میگه حتما باید کسانی که مثل حیوان زندگی کردند یا مثل با صفات حیوانات خاص زندگی کردند به اون صفات با اون حیوان ظاهر به دنیا میان. اینجا من البته یک ریشه هایی از تناسخ رو میشه دید. میگه مثلا من اگر مثل حیوان زندگی بکنم، مثلا مثل گرگ زندگی بکنم، زندگی بعدی من که بعد از حشر هستش مثل گرگ خواهم اومد. در تناسخ هم یه چیزی هستش دیگه، میگن مثلا وقتی تو بمیری روحت میره بعداً در قالب یه انسان دیگه یا حیوان دیگه به دنیا برمیگرده. یه ربطی میشه گفت به اون داره، نمیدونم. Ölenler hayvan sıfatında haşr öle gerek. İnsan surete cehenneme girmez hayvan. میگه حیوان ها به شکل انسان حیوان صورتinde تبدیل olup cehenneme girse gerek. İnsanın da insan suretiyle cennete girse. میگه انسان به شکل انسان نمیره جهنم، باید به حیوان تبدیل بشه، به شکل حیوان بره جهنم. انسان
اگر به شکل انسان حشر شده باشه در اون دنیا، نمیره به جهنم، میره به بهشت. یعنی شما از اینجا متوجه میشید، یعنی میخواد بگه که اگر کسی در قیامت با شکل شمایل انسان به دنیا حشر و نشر بشه، میره بهشت. اونی که به حیوان، به شکل حیوان بیاد، میره جهنم. مثلا نگاه بکنید داره در یه، حالا ما اینها رو متاسفانه این ملاها همه چیز رو خراب کردن. ما حالا اینها رو اگه صحبت بکنیم، انسان ها مثلا الان نگاه کنید در ایران حرص و آز و مثلا قبلا مردها خروس بودن، الان زنام خروس شدن. مثلا از این زن، از این مرد به اون مرد بپرن، از این زن به اون زن بپرن، مثل سگ شدن. مثلا یک زنی 10 تا دوست پسر داره، یک مردی 10 تا دوست دختر داره و هیچ کسی چیزی رو نمیخواد کنترل بکنه. خب ببینید حالا مثلا اینجا آیا این زندگی شبیه زندگی سگ نیست؟ آیا این انسان ها مثل سگ زندگی نمی کنن؟ حالا بعضی ها مثل گو زندگی می کنن. گو، من دیروز داشتم یه جایی میرفتم رانندگی میکردم، دیدم یه گو تو آب یا خوابیده یا مرده. گوی دیگه کنار اون سرشو کج کرده، اینجوری خم کرده، یه نوعی غمگینانه. حالا به نظر من دیگه، من فکر کردم اون مرده اونم غمگینه، ممکن اون خوابیده باشه اونم کنار اون ایستاده ببینه که بیدار میشه، اینقدر دوستش داره. و جالب اینه که وقتی اون گو، دو تا گو با هم رابطه بگیم زناشویی برقرار میکنن، جز این دوتا همدیگر کسی دیگر رو نمیبینن، هیچ گوی دیگری رو نمیبینن. وقتی بچه دار هم میشن دوباره همدیگر رو میبینن. اون بچه میره 1 سال بعد، 6 ماه بعد اون بچه میره. اینها به خاطر اون بچه روابط خودشون رو با هم خراب نمیکنن. و وقتی هم یکی از اینها به هر دلیلی بخواد بمیره، حس بکنه که میمیره، با یه عشق و علاقه با از اون یکی جدا میشه، یا از شوهرش یا از زنش جدا میشه، میره یه جای دورتر تنهایی بمیره که این شاهد اون قضیه نباشه. و این بعد از مرگ اون هیچ وقت دیگه با کسی دیگه رابطه برقرار نمیکنه. ببینید حالا یه عشقی مثل اینجوری، یکی مثل خروس که عشق رو به معنی بهره برداری، یکی هم به خاطر مال، ثروته، یعنی من از این پول بگیرم، از اون پول بگیرم، از این فلان بگیرم، از این بهمان بگیرم، امکانات این ماشینم سوار بکنه، این خونه ببره، این باغ ببره، این ویلا ببره، اینا از هر کدوم یه چیزی بگیرم. این به شکل طماعه. یعنی بر اساس آموزشی که این کتاب داره میده، اینها به شکل مثلا فکر بکنی که نمیدونم مثلا به شکل چی در میاد. حالا ملاها یه کاری کردن که متاسفانه این حرفها برای 99% جامعه ما خریدار دیگه نداره. اما ما یک نسل دیگه برمیگردیم دوباره به این نقطه. وقتی این ملاها برن و ما بیدین بشیم، بعد یک نسل دوباره زنهای ما، البته الان شروع شده، من بعضی از خانم ها رو میبینم که دارن میان تو این اینستاگرام و بعضی از این سوشال شبکه ها دارن صحبت میکنه، میگه که آقا این مرد بدبخت تو از صبح میره تا شب کار میکنه که برات یه لقمه نون بیاره، برای تو لباس بخره، برای تو رو یه جایی ببره، تو رو خوشحالت بکنه، تو راضی نگه داره، قرض و گله میکنه، نمیدونم شبکاری میکنه، چند شیفت کار میکنه که تو یه خونه خوب برای تو بخره یا چیز بکنه. تو چی کار میکنی براش؟ بلافاصله که اون از خونه رفت میری یه دوست پسر باهاش مثلا
اشغال تو میکنی، با پول اون آرایش میکنی، با پول اون لباس میخری، با پول اون نمیدونم لب و چهره تو آرایش میکنی، بعد میری مثلا با یکی دیگه. ببینید خیانت بالاتر از این هست. بعضی خانم ها آگاه شدن که جامعه خیلی تخریب شده به خاطر ملاها، به خاطر این سیستم حاکمی که فساده. ببینید از زمانی که زرتشتی ها، مجوسی ها وارد اسلام شدن، اسلام رو تخریب کردن. من نمیگم اسلام، من مقاله هم نوشتم، اسلام هر کسی یه فهمی از اسلام داره. فهم من از اسلام با فهم تو از اسلام و فهم اون یکی از اسلام متفاوته. هممونم اسلام رو میفهمیم، برای اینکه ما متفاوتیم. اسلام همه ما اسلامه، برای همین هیچ کدوم ما اسلام هم نیستیم. چون که دیگه میفهمم اون اسلام محمد نیستش که محمد میفهمید، اون اسلام ابوبکر و عمر و عثمان و علی نیستش که اونها میفهمیدن. این اسلام من یا اون ملا یا اون رهبر یا اون شاهه که الان جامعه رو به این وضع در آورده، یا یه جایی کشتار میکنه یه جایی کشتار نمیکنه. یعنی این اسلام نیست، این اسلام هایی است که ما ساختیم، در تاریخ ساختن به تدریج. شما قرآن رو باز بکنید در مورد مثلا خمس و زکات و اینا ببینید چی هست، یکی دو تا آیه بیشتر نیست. خمس هم اونجا نیست، زکات هست. خمس رو چی آورده؟ این ملا. برای چی؟ برای اینکه میگه آقا پول بدید من بخورم. متوجهید؟ بسیاری از احکام، روزه رو نگاه بکنید شما در اونجا در قرآن. من الان مثلا دارم هی این قرآن رو بعضا بررسی میکنم که ببینم آقا مثلا اصلا در رابطه با روزه، آقا این ملاهای شیعه یا ملاهای سنی، نمیدونم من سنی کتاب سنی نخوندم، اونقدر چرندیات بافتن، اونقدر قانون درست کردن که حتی در مورد غسل، آقا در مورد نیت، آقا یه چیزایی درست کردن، یه بنگاهی درست کردن که خیلی شرکت چند منظوره بزرگی درست کردن ولی نون در بیارن. یه شغله. این شغل هر کی اومده یه ذره براش اضافه کرده که آقا حالا منم اینجا یه کاری دارم میکنم، یه تولید بکنم بذارم روی این قبلیه. بعضن تمدن یعنی این، مدنیت یعنی این، بعضن، ولی بعضن تبدیل شده به دست و پاگیر. جامعه رو نمیذاره حرکت بکنه. جامعه رو بهش میگه آقا مثلا ملا میتونه هر کی رو دلش بخواد صیغه بکنه. وقتی در اول انقلاب میرفت مثلا گوش خوشگله میومد دادگاه، میگفت من تو رو به شرطی اعدام نمیکنم که تو زن من بشی، صیغه من بشی. مثلا بیچاره گوش رو مثلا یارو گرفته 10 سال 15 سال 20 سال اونجا نگه داشته، سوء استفاده کرده بدون که رضایت داشته باشه، از ترس مرگ گفته خب اوکی تو هر روز که هر زمان که دلت خواست بیا خونه من به من تجاوز بکن. این من قتل عام که میگم اینه. اخلاق قتل عام شده در این جامعه، انسان ها قتل عام شدن، افکار قتل عام شده، ایمان و اینانج قتل عام شده و جامعه خیلی به هم ریخته آقا، خیلی خیلی. حالا این کتاب بسیار کتاب جالبیه. ما نسل بعد ما، یعنی 30 سال دیگه حد اکثر، یعنی یه نسل عوض میشه در 30 سال، برای اینکه الان بچه هایی که الان متولد میشن 30 سال بعد اونا جامعه اونا میشن، اونا نیروی کار جامعه، نیروی فکری جامعه اونا میشن. اینها برمیگردن به نقطه‌ای که این کتابا رو باید بخونن. کانادا و مثل آمریکا، آقا من وقتی در ایران بودم واقعا فکر کردم مثلا اگه پامو از ایران، از مرز ایران بذارم ترکیه، برم آذربایجان، برم ارمنستان، گرجستان و اروپا، هر کشور اروپایی برم، آمریکا برم، کانادا برم، آقا همه جا فاحشه است، همه خانواده ها، همه خانه. آقا ما اومدیم اینجا تجربه کردیم، دیدیم آقا خانومی که در ایران، در ترکیه به خاطر فاحشگی پناهندگی رفته بود اومده بود، 6 ماه بعد اینجا شد معصوم. 6 ماه، در عرض 6 ماه
از اون فاحشه‌ای که میرفت مصاحبه میکرد، خودش رو تو تلویزیونش تو ویدیو ازش بگیرن و بذارن تو اینترنت و یوتیوب و اینا که آقا من دارم فاحشگی میکنم، پول در میارم، زندگی میخوام بکنم و اینا، نمیدونم به من پناهندگی بدید. اومده در عرض 6 ماه شده مقدسه. چرا؟ جامعه اینه. اومد دید آقا نیازی نداره که بیاد مثلا بره فاحشگی بکنه، خریدار نداره، اصلا فاحشه خریدار نداره. چرا باید فاحشگی بکنم، خودم رو بیارم پایین، در نزد انسان هایی که میشناسن منو یا نمیشناسن منو به عنوان فاحشه دیده بشم. در عرض 6 ماه تبدیل میشم به قدیسه. من یه رمانی رو شروع کرده بودم، متاسفانه یکی از دوستان ویروس انداخت و این کتاب از بین رفت. 250 صفحه اینا هم نوشته بودم در مورد فاحشگان باکره، در مورد زنان در ایران، فاحشه‌ای در ایران که من هم در ایران دیده بودم، مصاحبه کرده بودم، در روزنامه سلام چاپ کرده بودم، با یه تعدادی ارتباط داشتم، سلام علیک داشتم و بعد تو ترکیه مترجم بودم برای اینها و اینا و بعد در کانادا اینها رو دیدم که زندگیشون آقا به زنان مقدس تبدیل شدن. میشد به جای قسم به خدا گفت قسم به مثلا مریم این خانم، قسم به سوره، قسم به آیه، قسم به فلان. یعنی این خانم هایی که اسمشون میتونید بذارید سوره، آیه، مریم، کهف، اینقدر مقدس شده بودن. برای چی؟ برای اینکه اون جامعه‌ای که رهبران فکری مراجعش، ببینید استاد دانشگاهش وقتی میخواد دانشجوی دختر نمیره مدرسه دانشگاه، عوض اینکه بگه آقا بیا درس تو بخون من ردت میکنم، میگه خب اوکی من میام خونت، حالا یکی بار میبینیم همدیگه رو، میره باهاش سکس میکنه، نمره میده. خب اون دختره چیکار میشه؟ اون پسره که میبینه این استادش داره این کارو میکنه چیکاره میشه؟ خب اونو میگه خب چه اشکالی داره وقتی استاد من داره با دانشجوها این کارو میکنه چرا من نکنم؟ وقتی یه آدم میبینه مولای محله، مولا امام جمعه، رهبر شورای نگهبان، نمیدونم فلان، نماینده مجلس، مدیر کل اداره، معاون اداره، رئیس شرکت داره این کارو میکنه، کارمندش هم همین کارو میکنه. وقتی یه کارمند یا یه مدیر روزنامه و مجله و رادیو و تلویزیون و نمیدونم شهرداری و فلان و بانک و فلان بیاد با ارباب رجوع یا با ارباب رجوعی نیاز داره، میاد اونجا دادگاه، آقا میره دادگاه، خانم مثلا شوهرش به هر دلیل افتاده اونجا، میگه که تو مثلا بیا با من رابطه داشته باش، من یه کاری برای شوهرت میکنم. یا به دختره میگه که اگه میخوای برای مثلا مادرت یا برای پدرت این کارو بکنم تو باید این کارو برای من انجام بدی. خب چی میشه؟ اونها رهبران مراجع بهش میگفتن، در علوم اجتماعی بهش میگن مراجع گروه‌های اجتماعی. این گروه‌های اجتماعی ببینید مثلا دانش آموزا معلم‌ها رو بیش از پدر مادرشون قبول دارن. برای اینکه چی؟ برای اینکه اون رهبر اون گروه میبینه. حالا اگر اون معلمه خطا بکنه در هر چیزی، دزدی بکنه، رشوه بگیره، به بچه‌ها تجاوز بکنه، دست بماله، حالا ما میگیم بچه بازی در فارسی میگن، در ترکی میگن حالا uşakbazlık، اگه اینها رو بکنه اون بچه تبدیل میشه به همون، با دیگران همین کارو میکنه. و جامعه ما به خاطر وجود رهبران در بالا، از خود رهبر گرفته رئیس جمهور و معاونهاش و وزیرها و مجلس و دادگستریها و قضات و استادان دانشگاه و معلمها و نمیگم همه، نه 100% رو نمیگم، داخلشون استثناها هست، ولی اگر 10% هم فاسد باشن و این کارها رو بکنن کافی جامعه فاسد بشه. زبان ترکی خیلی خیلی مؤدبه. من یه بار در ترکیه با یه دوستی آشنا شده بودم، ترک خراسان، نگیم ترکمن، ترک خراسان، فکر می‌کنم ترکمن بود، یادم باشه ترکمن بود. باهاش صحبت می‌کردیم، یه بار از من پرسید که زبان ترکی، گفتم زبان ترکی
برعکس زبان فارسی خیلی زبان مؤدبیه. نگاه کنید مثلا در الان اینجا اینو دیدم دارم توضیح میدم. ببینید وقتی میگه به بچه میگه مامان، میگه افندیم. افندیم یعنی مثلا حضرت آقا، بزرگوارا، والا حضرتا، یا اینقدر بالاتر. برای اینکه وقتی میخواد بگه خدا، الله، میگه که الله افندیم، با همون صفت مؤدبانه که با الله رابطه برقرار میکنه با بچه هم رابطه برقرار. این زبان داخلش افرادی هست، نمیگم که فحش ندارن، نمیگم که بعضی افراد فحش نمیدن، خود زبان مؤدبه، زبان مؤدبیه. مثلا نگاه بکنید ما هیچ وقت در زبان فارسی نمیگیم که مثلا حضرت الله، حضرت خداوند. خیلی میگیم مثلا الله یا خدا، اینگار بچه ماست مثلا. حالا بچه رو که آدم حساب نمی کنیم، اصلا بچه رو که آدم حساب نمی کنیم. که من یه مقاله در روزنامه سلام چاپ کرده بودم، حاشا از حضور این کتاب و این بحثا، زندگی ساندویچی فکر می‌کنم تو اون بود یا نه یکی دیگه بود، که در مورد قرار بود ما فردا نه پس فردا بریم، فردا بریم امتحان آمار. منم آمارم خوب بود تا حدودی کلاس. یه دوستی داشتم گفت آقا بیا امشب خونه ما درس رو بخونیم، فردا بریم امتحان، آماده بشیم. گفتم اوکی. ما اومدیم خونه اینها یه مثلا جایی که اجاره کرده بودن، دانشجو بودن دیگه، اجاره کرده بودن، یه مثلا سالن بزرگی بود، وسطش یه در میذارن اینا باز میشه کاملا سالن برای مثلا عروسی اینا، از اینا بود. آراکستی میگیم تو فارسی، نمیدونم چیه. یه آراکستی بود، در اون طرفش کارگرا بودن که اجاره کرده بودن 6 7 تا کارگر، این طرفش هم این دانشجو بود. آقا مثلا ساعت 8 شب شد یا مثلا 9 شب شد اینا، ما تازه شروع کرده بودیم درس بخونیم، یهو دیدیم که اینا دیدیم نه داریم میشنویم یه خانم رو با یه بچه آوردن اونجا. این کارگرها همه ظاهرا باید لخت باشن، دارن با اون خانم رابطه برقرار میکنن و این بچه هم اونجا بعضا گریه میکنه، بعضا میخندوننش و اینا. یعنی اینقدر دیدیم که بعد من اومدم دیگه، ما نتونستیم راستش بخوای شب تا صبح اونا اونجا مشغول بودن. بعد مواد مخدر مصرف میکردن، این لایه در هر جا که درزش بود یه چیزایی گذاشتن چه به طرف ما نیاد. ما هم دیگه درس نخوندیم آقا و فردا اومدیم رد شدیم تو دانشگاه. ولی من اون ماجرا رو تو روزنامه سلام چاپ کردم و گفتم این بچه‌ای که دیروز با مادرش بود 20 سال دیگه که این بچه بشه 24 سالش 25 سالش، چاقو رو به دستش میگیره میفته تو جون این جامعه و قتل و غارت میکنه، انتقام میگیره، انتقام این تجاوزاتی که اون فقر و اون فلاکت و اون مادر رو همه رو میکشه. این دیگه به هیچ کس اعتقاد نداره. و حالا ببینید جامعه، من 1370 فکر بکنید 4 یا 73 اینو نوشتم، حالا 1400 و چیه؟ 4 چند ساله؟ 34 سال، 30 سال. خب حالا جامعه رو ببینید، تو 10 سال گذشته ببینید این جامعه چی شده. حالا الان هم من دارم آینده رو میبینم، جامعه به قدری از این ملاها متنفر میشه، از این مدیران، از این مسئولین، از این وزرا، از این نمایندگان، از این معلم‌ها، استادها، در همه زمینه‌ها، چه زبان‌ها باشه، چه دین باشه، چه اخلاق باشه، در همه زمینه‌های جامعه داره میترکه، متنفر میشه از همه چیزی که وجود داره. چرا از زبان فارسی همه متنفرن؟ چرا از فارس‌ها متنفرن؟ چرا از معلم‌ها متنفرن؟
چرا از استادای دانشگاه متنفرن؟ چرا از ملاها متنفرن؟ چرا از بسیج؟ چرا از ارتش؟ چرا از ادارات؟ چرا از رؤسای کارمندان ادارات، رؤسای ادارات چرا متنفرن؟ چرا از نیروهای مسلح متنفرن؟ برای اینکه ظلم میبینن آقا، برای اینکه فساد میبینن. و این نسل بعد اینها رو تجربه میکنه، میگه راه درستی نرفتیم، ما میتونستیم راه دیگری رو بریم. یعنی به جای اینکه به فساد بریم اینها رو برداریم، اونها رو بکشیم. مثلا ببینید کشتن 1000 نفر در ایران که فاسد هستند برای تصفیه جامعه و اداری جامعه بهتر از این بود که همه ما فاسد بشیم. همه ما فاسد شدیم، همه ما. من این پزشکیان رو دوست دارم. پزشکیان عامل دولت هست، نمیتونه کار زیادی بکنه، برای اینکه افسار که گردن این هست، گردن سیاسیش، این افسار دست یکی دیگه است، یکیهای دیگه است، نهادهای دیگه، قدرتهای دیگه، که خامنه‌ای هم افسارش دست اونهاست. خامنه‌ای فکر نکنه افسار سیاسی و فکریش دست خودشه، فکر نکنه اون تصمیم میگیره، نه. مافیاهایی که من دیروز در مورد ترکیه یه چیزی شنیدم مغزم سود کرد. یارو میگفت آقا تا دوره دمیرل، ریاست جمهوری دمیرل، سالانه درآمد مالیاتی ترکیه 55 میلیارد دلار بوده. 5 میلیارد دلار، این 55 میلیارد دلار برای حقوق کارمندان دولت صرف می شده. بقیه اون 50 میلیارد دلار ازش 1 میلیارد و 700 میلیون دلارش میرفته جیب 1,700,000 نفر. بقیه 48 میلیارد دلار، یه ذره بیشتر، میرفته جیب 300 خانواده در ترکیه. و وقتی این 48 میلیارد دلار جیب اون 300 خانواده نمی رفت، کودتا می شد. هر دولتی که دست گذاشته که این 300 خانواده اون 48 میلیارد دلار مالیات مردم که باید برای توسعه ترکیه چیز بشه، صرف بشه، اینها رو به این 300 خانواده ندن، اون رئیس جمهور رو اعدام میکردن، کودتا میکردن، کشور رو به هم میختن، انسانها رو میکشنن. به وسیله اون 1 میلیون خورده ای نفر بهشون آقا همه منافع ملی به از رفت و فلان و بهمان، کل ملت رو میآوردن خیابون. حالا الانش هم همینه، در ایران هم این همینه. یه مافیای اون 300 نفره که اعلمی و بعضیا جرأت کردن میگن آقا 300 نفرن. حالا هر چقدر ممکنه که 200 نفر باشه، ممکنه 1000 نفر باشه، اونها این سرمایه رو، اونها اون چند صد میلیارد دلاری که فقط از طریق مالیات شماها جمع میشه در اون مرکز، اونها یه تعدادشو برای کارمندان میدن، بقیه رو میکشن بالا. نفت و گاز و پتروشیمی و صادرات و وارد و هرچی هست، همه اینها میره. داروهایی که آقا وزیر بهداشت و درمان و چی پزشکی، آموزش پزشکی، اینا 100 تا شرکت داره، 100 تا شرکت به اسم خودش، نمیدونم 10 تا شرکت، نمیدونم هر چقدر. آقا مگه وزیر هم حق داره 10 تا شرکت داشته باشه، داروها رو مثلا $1 خریده 110 دلار فروخته؟ به شرکت خودش، به یه شرکت خودش گفته تو برو بخر، رفته $1 دارو رو $1 خریده، واکسن رو، مثلا واکسن کرونا رو، اونی که من شنیدم، رفته مثلا $1 $3 نمیدونم نیم دلار، هر چقدر، یه پولی خیلی کمی اون واکسن رو خریده، اومده هر واکسن رو $104 به دولت فاکتور کرده، به خود وزیر داده. وزیر از دولت این پول گرفته، آقا من مثلا 100 میلیون دوز، 200 میلیون دوز، 300 میلیون دوز داروی واکسن کرونا وارد کردم، هر کدومم $104 $105 پولش از دولت گرفته. یعنی نگاه کنید، این مافیا خامنه ای رو این مافیا اداره میکنه، این مافیای پول، ثروت، قدرت هم دست اوناست. قدرت نه دست فرماندهان سپاه، نه وزارت اطلاعات، نه رهبر، نه ملاهاست. آقا اینها نمایندگان مجلس،
این نمایندگان مجلس، وزرا ممکنه بخششون و حتی نمایندگان بخششون جزو اون مافیا باشن ها، ولی فرماندهان سپاه اینا جزو اون مافیا میتونن باشن، نمیگم نیستن، اما این سپاه و بسیج و اطلاعات و اداره ها همشون از طریق اون 300 نفر تغذیه میشن، اون 1000 نفر تغذیه میشن. افسار همه این نیروهای مسلح و اطلاعات و سیاسی و وزارت خارجه و وزارت، همه اینها دست اون 300 نفره. خامنه‌ای خودش نیست، اون 300 نفری که قدرت و دستشونه، تمامی فکر این آقا رو اونو تولید میکنن. چقدر دارن الان میگن که آقا این آخه نمیدونم، من وارد بحث شدم، حالا من الان باید پاشم برم سر کار. بذارید بریم صفحه آخر ببینیم که این کتاب در مورد چی هست. یه چیزی پیدا میکنیم که ببینیم این چه تاریخی بوده، چه کسی نوشته. خب علمیسن و ایمان غزاله احیای علومیده، امام غزالی اhyai ulumide ve kimyayı saadette tekrar takip etmiştir ki hab ibadet ehtimalen hem باید این بخونیم، هم hab ibadetlerin muradi maksudi künli ve niyani muhabbetten döndürüp hakka teveccüh ettirmektir. Künlü dünya mehabbetinden döndürüp hakka teveccüh ettirmektir. İmdi dünya mehabbetini kökünden çıkarmaya sa'i ede dünyanın tahsili için dünyanın ardına düşüp gitmeyesen. Zira ne kadar cehd ilesen yara bir murade nasip olmaz. Mügedderden ziyade ümidi ihtimalen ümmedi, ummak bemani ummak ümmedi. İnsan hemen umurine Allah azmerlemek. حالا اینجا نمیدونم این ازمرلمک یعنی چی. حالا اینجا هم کردن gerektir. Azmerlemek gerektir. Umurine Allah'ın ezmerlemek gerektir ve Allah azimüşşan teslim olup ve tevekkül ölmek gerektir. Nahnu gesemnade olan kısmetin razi. این نحنو، من اینو نحنو خوندم عربی ولی فکر کنم غلط دارم میخونم. قسمناده olan kısmetin razi olmak gerektir. حالا اجازه بدید بریم آخر چون که دیگه من باید پاشم برم سر کار. مأمن و ayet illa alallahi rizquha ve dahi, her kim rızk için geydi yemdi Allah'ın va'desine inandı, tevekkül etti. Hazreti Allah اونجا میخواستم بگم یه جایی بود حضرت الله گفته بود، جناب الله، اینجا هم حضرت الله. اونو میخواستم بگم که زبان ترکی زبان خیلی مؤدبیه. متاسفانه اونجا حالا اگه برگردید اون ویدئو رو، اون قسمت رو ببینید، اونجا جناب الله رو میبینید، اینجا هم حضرت الله. گفتم که زبان ترکی زبان مؤدبیه. از اینجا رفتیم به کجاها؟ به سیاست. ولی سیاست نیست، اونم همین بحثه. حضرت الله آنın rizgin yetirir ve rizgin verir ne tükem buyurur ve men yetevekkil alallahi fehuve hasbu. Ne teküm yani nece ki,
الان به زبان امروزی میشه نچه کی بیرور فرموده و من یتوکل الله فالله یتوکل علی الله فهو حسبه. هر کسی که هر کسی که به خدا توکل بکنه خدا برای اون کافیه. خب متاسفانه نه در اول کتاب دیدم نه در آخر کتاب که این رو چه کسی نوشته و در چه تاریخی نوشته. خب دوستان خیلی کوتاه بگم در مورد این کتاب برای 1-2 دقیقه. این کتاب رساله توحید و سر متعلق و مناقب منصور رحمه الله. این کتاب در رابطه با توحید و اسراری که متعلق به مناقب منصور حلاج هستش. این کتاب در 216 صفحه نوشته شده، توسط به زبان ترکی هستش، جز آیات و احادیثی که عربی هستن بقیه کلن به ترکی هستش. همین بسم الله الرحمن الرحیم عربیه و شروع کتاب چیز میشه با ترکی شروع میشه. در این کتاب هم مثل کتاب‌های قبلی که این فردی به نام، حالا اینجا مهر رو هم بخونیم که دوستان اگر چیز شد این مهر رو ببینن. وقف حاضر کتاب از سید القادر الشهیر به امیر خواجه اسکداری به جامع والده سلطان العتیق فی اسکدار. احتمالاً اینجا سانه چی الله رضانت الله چیه، یعنی نمیدونم تعالی ان فلان. کسی که این کتاب رو خریده یه پزشک، ظاهرا در کتاب قبلی دیدیم که پزشک کتاب‌های قبلی، و این رو به کتاب خریده نگه داشته و بعداً به کتابخونه اسمش چیه؟ اسمش هستش قادر، مشهور به چی؟ امیر خواجه اسکداری. این کتاب رو به ترکی یا نویسنده یا نوشته. در دوره تا اینجایی که من میدونم بر اساس خطی که یادم باشه در اون 2 کتاب قبلی که از این واقف دیدیم، یک استانداردی رو در نوشتن ترکی مراعات میکنه. موضوع کتاب عرفان هست، عرفان و افکار و ایده هایی که در داخل عرفان هستش رو اینجا معرفی میکنه. در این کتاب آموزش میده مراحل عرفان رو، اون تجربه های فردی که انسان درونش فکرش اتفاق میفته، رفتارش اتفاق میفته، اینها رو آموزش میده. این کتاب به زبان ترکی، کتاب با ترکی استاندارد اون زمان نوشته شده و برای اینکه خواننده مثل من بی سواد در زبان ترکی بیاد اینو بخونه بعداً 100 سال 200 سال 500 سال 1000 سال بعد که ترکی رو فراموش کرده باشه یا تحت شستشوی مغزی مهندسی اجتماعی قرار گرفته باشه و از دست داده باشه، این کتاب رو استانداردیزه نوشته. یعنی چی؟ اومده مثل قرآن که روی تمامی حروف صدای اون حرف رو میذاره، ا ای او رو میذاره، آ ای او رو میذاره در قرآن، و همچنین ساکن. بعضی از حروف هستن در داخل کلمه که ساکن هستن، اون علامت رو هم میذاره. در زبان ترکی هم اومده این نویسنده یا این نویسندگان اومدن، این کتاب 1 قلمه تقریبا، یه بار یه جا دیدم که تغییر کرد، احتمالا 2 قلم نوشته، 2 فرد این کتاب رو نوشته باشن. به هر حال اینجا اومده از صداهای ا ای او، آ ای او و ساکن استفاده کرده. املای بعضی از کلمات و نوشتنش مثل بعضی از کلمات اینجا نوشته میشه مثل چی؟ مثل اینجا نوشته نمیشه. در نتیجه در خوندنش مشکل پیدا میکنیم. بعد بعضی از کلمات حروف جوری نوشته شده که با حروف قبلی و بعدی جوری به هم چسبیدن که خوندنش برای من بی سواد در زبان ترکی یه مقدار خیلی مشکله، باید یواش یواش بخونم. وقتی این کتاب رو میخونیم با ریزکاری های فکری و ذهنی عرفان در زبان ترک، فهم ترک، این رو
حلاج ننوشته این کتاب رو. این کتاب رو یکی که حلاج رو تلاش کرده ادراک بکنه، درک بکنه، معنی سماخ بکنه، یعنی از آن خودش بکنه، اون نوشته. یعنی یه تفسیر، حالا اینترپرت، انگلیسی میگه اینترپرت، یه تعبیری از اون رو داره میده. این حلاج نیست، این یه نگاهی، یه برداشتی از حلاج هست، یه ترجمه ای از حالات و احوال حلاج و بقیه حتی پیغمبران اینا هستش در این کتاب آورده. کتاب خیلی ساده هست، میشه به راحتی خوند. یه مقدار باید زحمت کشید برای اینکه با این حروف آشنا شد و این رو تبدیلش کرد به حروف روزمره. کتاب بسیار جالبیه. کلمات ترکی رو خیلی کلمات ترکی که امروزه ما فکر میکنیم که مثلا در استانبولی یه جوری الان تلفظ میشه یا اصلا تلفظ نمیشه، از بین رفته. در ترکی آذربایجانی هست. در ترکی آذربایجانی بعضی از کلمات در ترکی و آذربایجانی امروزه یه جوری تلفظ میشه، در اونجا یه مقدار متفاوته، ولی قابل خوندن هست و قابل لذت بردن. به نظر من یکی از کتاب‌های بسیار مهم برای زبان ترکیه. هم زبان ترکی رو یاد بگیریم، هم یک رشته‌ای رو از نظر عرفان یاد بگیریم. یعنی اگر یکی بیاد این کتاب رو ترجمه بکنه، هم به الفبای به ترکیه مثلا آذربایجان یا ترکیه امروزی با الفبای امروزی، حالا یا لاتین یا عربی امروزی، و این رو بنویسه و کلماتی که الان خیلی مرسوم نیست این رو داخل پارانتز امروزیش رو بنویسه، قدیمیش رو خارج از پارانتز بنویسه. به نظر من به رشد اخلاقی جامعه خیلی کمک میکنه. من فکر کنم که 30 سال بعد جامعه ترک ها در ایران و فارس ها در ایران به این کتاب ها برمیگردن. دوستان بسیار بسیار متشکرم و امیدوارم که این کتاب براتون چیز باشه. فقط بدونید دوستان، این کتاب به ما ثابت میکنه که زبان ترکی نه تنها زبان شعره، بلکه زبان دقایق و ریزکاری های روانی، عبادی، فهم و شعور و ادراک و عرفانه. خب از اون طرف ما قبلا در مورد ریاضیات کتاب ترکی نشون دادیم، در مورد فلسفه کتاب نشون دادیم، در مورد حساب کتاب نشون دادیم، در مورد موارد مختلف در آینده هم همین کار رو خواهیم کرد. من تلاش میکنم هر روز که فرصت داشته باشم یک کتاب رو معرفی بکنم. این نشون میده که زبان ترکی در دوره 1000 سال گذشته، آثاری که به زبان ترکی ساخته شده در دوره حاکمان ترک هزاران برابر بیش از آثاری که به زبان فارسی در همون دوران ترک‌ها به وجود اومده. ولی در ایران و در اون دنیایی که میخواد ما ترک‌ها نفهمیم که در چه وضعیتی هستیم، بعد از اون شکستی که از غربی‌ها خوردیم، تلاش کردن اینها رو هم با زور و هم با تبلیغات از ما دور بکنن. در ترکیه با زور، در ترکیه اومدن گفتن زبانتون رو الفباش عوض بکنید. الفبا عوض کردن هیچ کس نمیتونه. من شنیدم که در ترکیه امروزی فقط 7 نفر یا 8 نفر هستن که میتونن این کتاب رو که با عربی و قدیمی هست بخونن، بقیه دیگه هیچ کس نمیتونه بخونه. خب چرا؟ برای اینکه با حروف رو عوض کردن. وقتی حروف عوض بکنن دیگه و قانون گذاشتن هر کسی این کتاب رو بخونه مجازات میشه یا بنویسه مجازات میشه. در نتیجه همه یهو از این کنده شدن دیگه. خب فکر کردن که نیست، فکر میکنن که ما اصلا پدران ترک ما کتاب به ترکی ننوشتن. همونطور که بسیاری از متفکران آذربایجان که دارن برای استقلال آذربایجان کار میکنن یا برای هویت ملی آذربایجان کار میکنن، همیشه این شاهان و سلطانهای ترک رو متهم میکنن که آقا اینها چرا برای زبان فارسی کار کردن، برای زبان ترکی کار نکردن. این نشون میده که ما در جهل مرکبی که مهندسی شده هست داریم زندگی میکنیم. این کتاب به ما ثابت میکنه که زبان ترکی در علاوه بر اون 17 کتاب قبلی، این کتاب 18 هم ثابت میکنه که زبان ترکی در گذشته بسیار بوده. زبان فارسی زبان فقط بخشی از زبان شعر، بخشی از شعر در میان ترک‌ها، بخش کوچیکش به فارسی نوشته شده. 10,000 جلد کتاب شعر و در علوم مختلف کتاب ترکی نوشته شده، در حالی که زبان فارسی فاقد یک کتاب فلسفی، عرفانی، تفسیری، حقوقی در زبان فارسی هستش. به هر حال این کتاب بسیار زیباست، قابل خوندن هست و راحت میشه خوند. با
10 صفحه رو اگر از این کتاب شروع کنید بخوندن، به نوع وصل شدن حروف به هم و تشکیل کلمه و جمله عادت میکنید، یواش یواش متوجه میشید که چی به چی هست. روزتون بخیر، خدا نگهدار، به امید دیدار شما در روزی دیگر. خدا نگهدار.